سلام به همه بینندگان عزیز، به کانال ما خوش اومدید. خب همونطور که از ابتدای ویدیو متوجه شدید، امروز میخوایم پمپ آب کولر 220 ولت رو به یک پمپ پرقدرت 12 ولت تبدیل کنیم. برای شروع کارمون احتیاج به یک پمپ کولر داریم که سوخته باشه بهتره، که فرقی نداره چه مدلی باشه، و همچنین یک آرمیچر 12 ولت پرقدرت که تو تصویر مشاهده میکنید. خوبی این موتور الکتریکی اینه که با برق حدوداً 3 ولت تا 12 ولت کار میکنه. خب قبل شروع کارمون این نکته رو بهتون میگیم، این پمپ آب کولر ما مدل تک سیم پیچ یا تک بوبین هست، ولی شما میتونید از مدل های 2 سیم پیچ یا 2 تا بالشتک هم استفاده کنید. خب ابتدا پیچ های بالایی و پایینی پمپ رو باز میکنیم تا تمامی قسمت های پمپ از جمله پروانه پایینی، روتور و خود بوش های بالایی و پایینی از هم جدا بشن. نیازی به باز کردن و جدا کردن خود سیم پیچ پمپ نیست. خب تو این قسمت مطابق ویدیو قسمت شافتی که متصل به روتور هست رو از قسمت پایینی به طور کامل برش میدیم و جدا میکنیم. خب بعد از جدا کردن شافت از خود روتور بایستی اون رو به سر موتور 12 ولتمون وصل کنیم. برای این قسمت ساده ترین روش استفاده از یک میله پلاستیکی هست که بتونه شافت روتور رو به خود فولی سر موتور 12 ولت به هم متصل کنه. همونطور که میبینید شافت روتور و خود فولی سر موتور الکتریکی تو یک سایز اندازه هستن، برای همین ما از یک روپلاک پلاستیکی برای متصل کردن این دو تا قطعه استفاده میکنیم. کافیه که روپلاک رو به طول 4 سانت برش بدیم و داخلش رو کمی با یک چاقو تراش بدیم تا به راحتی هر دو تا قطعه داخلش جا بشن، و برای اینکه خوب به هم متصل بشن و از هم جدا نشن قبل جا زدن این دو تا قطعه از کمی چسب فوری استفاده میکنیم.
خب با چسباندن این دو تا قطعه به هم اصلی ترین کار رو انجام دادیم. بریم برای سرهم کردن بقیه قطعات. خب اینجا میخوایم موتور الکتریکی رو با برق 12 ولت تست کنیم. خودتون میتونید قدرت و سرعت موتور رو مشاهده کنین و همچنین این شافت روتور رو که به موتور الکتریکی وصلش کردیم هیچ لنگی نداره و در حین کار هیچ لرزش ایجاد نمیکنه. قبل بستن موتور روی پمپ آب قطعات پمپ رو مطابق باز کردن روی هم قرار میدیم ولی با کمی تغییرات. ابتدا محورهای پلاستیکی پایینی پمپ رو به هم متصل میکنیم و بوش پایینی رو سر جای خودش قرار میدیم و قبل قرار دادن کلاف سیمپیچ روی بوش‌های پایینی از 2 تا مهره 3 سانتی روی دسته‌های بوش‌ها استفاده می‌کنیم. اینجوری کلاف سیمپیچ در ارتفاع بالاتری قرار می‌گیره و جا برای قرارگیری موتور 12 ولت ایجاد میشه و بعد نیازی به جا زدن بوش‌های بالایی پمپ نیست و مطابق ویدیو پیچ‌های دو سمت پمپ آب رو می‌بندیم و پمپ رو یک دست می‌کنیم و بعد نوبت جا زدن موتور 12 ولتی هست که ساختیمش. خب بدنه پمپ ما آماده شده. حالا نوبت جا دادن موتور 12 ولت است. قبل جا دادن کمی روغن به بوش پایینی میزنیم و بعد شافت روتور رو از داخل این بوش عبور میدیم. خب 2 تا سیم به سر موتور وصل میکنیم. خوبی این موتور اینه که با برق با ولتاژ های 3 6 9 12 ولت کار میکنه و هرچی جریان برق بیشتر بشه فشار و قدرت خروجی آب بیشتر میشه. پمپمون رو با باتری 12 ولت ماشین آزمایش میکنیم و خودتون میتونید قدرت و سرعتش رو مشاهده کنید. خب میخوایم تو این قسمت پمپمون رو آزمایش کنیم. اون رو داخل یک ظرف آب قرار میدیم و قبل گذاشتن پمپ داخل رودخانه یا جوی آب بهتر که اون قسمت رو کمی عمیق کنیم و قسمت پایینی پمپ رو با چند تکه سنگ خوب مهار کنیم که موقع روشن شدن چپ نشه و برای روشن کردن پمپ احتیاج به یک باتری ماشین یا موتور داریم و خودتون میتونید با روشن شدن پمپ قدرت و فشار خروجی آب رو مشاهده کنید. خب خودتون میتونید قدرت و فشار پمپ رو مشاهده کنید. تو این قسمت میخوایم با یک شلنگ آب که حدوداً طولش 35 متر است و ارتفاع 2 متر فشار و قدرت پمپمون رو آزمایش کنیم.
خب دوستان عزیز به پایان ویدیو امروز رسیدیم. اگر از ویدیو خوشتون اومد اون رو لایک کنید و کانالمون سابسکرایب و تا یک ویدیو دیگه همگیتون رو به خدا بزرگ بسپاریم. خدا نگهدارتون.